تا حالا به این فکر کردید که عمان میتونه از عجیبترین و خاصترین تجربه های سفر شما باشه؟ از ماجراهای عجیب و غریب برای مسافره گرفته تا زندگی خاص ثروتمندان تو این کشور. چرا عمان یکی از کم جرم‌ترین کشورهای دنیاست؟ چطور میتونید اقامت بگیرید و چه شغل‌هایی در عمان درآمد بسیار بالایی داره؟ اگر دوست دارید رازهای پشت پرده عمان رو بدونید، با ما همراه باشید. خوش اومدید به کانال بست پرشین تاپ 10. اگر فکر میکنید عمان فقط یک کشور کوچیک تو کنار خلیج فارسه، شاید بهتر باشه تجدید نظر کنید. اینجا یه سرزمین با فرهنگ قدیمیه که فرصتهای طلایی و تجربه‌های عجیبی تو دلش داره. اما چرا بعضی از ثروتمندای دنیا عمان رو برای زندگی انتخاب میکنن؟ یا اینکه چه شغل‌هایی اینجا هست که تو کشورهای دیگه نمیشه پیداش کنی؟ اما قبلش بیاید با هم بریم سراغ زندگی ثروتمندان توی عمان. وقتی صحبت از عمان و زندگی لوکس میشه، خیلی‌ها فوری فکرشون میره سمت دبی یا دوحه که پر از زرق و برق و برج‌های بلندیه. اما عمان یک داستان کاملا متفاوت داره. اینجا بیشتر از این که به دنبال نشون دادن زندگی تجملاتی باشن، دنبال حفظ آرامش و سنتاشون هستن. شاید همین تفاوت باعث شده که بسیاری از افراد سرشناس دنیا و مخصوصا اونایی که اهل شلوغی و توجه زیادی نیستن، عمان رو انتخاب کنن. یکی از جذاب‌ترین بخش‌های زندگی توی عمان برای افراد سرشناس، حریم خصوصی خیلی زیاد و احترام به زندگی شخصیه. برای مثال از خاندان سلطنتی انگلیس گرفته تا بعضی از سیاستمدارهای بین‌المللی، عمان رو برای سفر یا حتی داشتن ویلاهای شخصی انتخاب میکنن. مثلا میگن که یکی از سیاستمدارهای شناخته شده آمریکایی توی منطقه دور از پایتخت، یعنی جایی نزدیک به نخل، ویلا داره که حتی محافظای عمانی هم بدون اجازه نمیتونن نزدیک بشن. حتی گفته میشه بعضی از چهره‌های مشهور مثل بازیگرای هالیوودی برای مدتی تو ویلاهای خصوصی عمان زندگی کردن تا از فشارهای رسانه‌ها و خبرنگارا فرار کنن، چون برخلاف دبی، عمان قانونای خیلی سختگیرانه‌ای برای حفظ حریم خصوصی داره و اجازه نمیده که خبرنگارا و عکاسا بی اجازه از افراد معروف عکس بگیرن. توی عمان اگر پول داشته باشی میتونی ویلا و خونه بخری که نه تنها از شلوغی دوره، بلکه حتی از چشم مردم هم پنهانه. یکی از مناطق خاص برای زندگی افراد ثروتمند و سلبریتی‌ها منطقه‌ای به نام مسندم هستش که مثل یک شبه جزیره جدا شده از بقیه کشوره. یه جای کاملا خاص برای آدمای خاص. تو اینجا اکثر ویلاها یا حتی هتل‌های لوکس طوری ساخته شدن که انگار تو جزیره‌ای برای خودت زندگی می‌کنی، در حالی که همه امکانات لوکس هم دسترسی داری. اینجوری بگم که برخلاف شهرهایی مثل دبی که همه چیز عمومی و توی دید مردمه، تو عمان لوکس بودن به معنی دیده شدن نیست، به معنی دور از نگاه‌های دیگرانه. بعضی از این ویلاها حتی با قایق‌های خصوصی قابل دسترسی هستند، یعنی کسی نمیتونه بیاد ببینه تو اینجا چیکار می‌کنی. حتی هتل‌های لوکس عمان هم خصوصی‌تر و ساکت‌تر هستن، مثل هتل آنانتارا که توی منطقه کوهستانی قرار گرفته و به شدت مورد توجه افرادیه که دنبال یه زندگی لوکس اما آروم هستن. این هتل‌ها برای کسایی ساخته شدن که دنبال آرامش واقعی‌ان و نمیخوان تو چشم باشن. تو همین هتل مثلا خانواده‌های سرشناس بدون اینکه تو دید عموم مردم قرار بگیرن، میتونن از امکانات خاص استفاده کنن، مثل استخرایی که تو غار ساخته شدن یا فضاهای مخصوص شام که انگار تو دل طبیعتن. برای همین هم است که گاهی چهره‌های سرشناس دنیا رو اینجا می‌بینی بدون اینکه حتی یک عکس ازشون منتشر بشه. بیایید با هم بریم سراغ شغل‌های خاص و پردرآمد توی عمان. اگه یه نگاه به عمان بندازیم، شاید از بیرون خیلی‌ها فکر کنن شغل‌های پردرآمد فقط تو حوزه نفت و گازه. البته که صنعت نفت مهمترین درآمدشونه، ولی اینجا کارهای خاصی هست که کمتر کسی بهشون فکر میکنه و درآمد خیلی خوبی دارن. شاید باور نکنی ولی تربیت و آموزش شتر توی عمان یه شغل پردرآمد حساب میشه. شتر تو فرهنگ و زندگی عمانی‌ها جایگاه ویژه‌ای داره و حتی برای مسابقات شتر سواری شترهای ویژه‌ای تربیت میشن. متخصصای آموزش شتر شترها رو برای مسابقات بزرگ آماده میکنن که جوایز سنگینی داره. شترهایی که برنده میشن قیمتشون گاهی تا صدها هزار دلار هم میرسه. این شترها باید تو شرایط خاصی آموزش ببینن و هزینه و دستمزد مربیاشون هم به مراتب بالاست.
عمان به خاطر فضای طبیعی خاص و متفاوتی که داره تبدیل شده به یک مقصد گردشگری لوکس، مخصوصا برای افرادی که از هیاهوی دبی یا شهرهای بزرگ دیگه خسته شدن. مشاوران گردشگری لوکس افرادی هستند که تجربه‌های خاص و شخصی سازی شده برای گردشگرای پولدار فراهم میکنن، از اقامت توی ویلاهای خصوصی تو مناطق بکر تا برنامه‌ریزی برای تورهای کوهنوردی و صحراگردی. این کار مستلزم دانش عمیق از فرهنگ عمان و ارتباط قوی با هتل‌ها و شرکت‌های خصوصیه. در عوض دستمزد بالایی داره، چون این تورها عموماً برای افراد ثروتمنده که حاضرن برای تجربه‌های خاص هر مبلغی رو بپردازن. عمان از معدود کشورهای خلیج فارس که سرمایه‌گذاری ویژه‌ای روی انرژی‌های تجدیدپذیر داره، خصوصاً انرژی خورشیدی و بادی. با توجه به تغییرات اقلیمی و نیاز به منابع پایدار، مهندسای انرژی تجدیدپذیر تو عمان خیلی مورد توجهن. این مهندسان مسئولیت طراحی و ساخت پروژه‌های بزرگی مثل نیروگاه‌های خورشیدی و بادی رو دارن. به خاطر نو بودن این صنعت توی عمان و اهمیت زیادش، درآمد این شغل‌ها هم خیلی چشمگیره. شغل خاص دیگه توی عمان کار با گیاهان دارویی و طب سنتی عمانیه. عمانی‌ها به خاطر ریشه‌های تاریخی و سنتیشون اعتقاد زیادی به گیاهان دارویی دارن و خیلی از درمان‌های سنتیشون هنوز طرفدار داره. متخصصای طب سنتی و داروهای گیاهی تو این کشور مشاوره میدن و بعضاً داروهای خاصی هم تولید میکنن که تو منطقه خواهان زیادی داره. این کار نه تنها درآمد خوبی داره، بلکه موقعیت‌های خاصی برای صادرات این دارو به کشورهای دیگه هم ایجاد کرده. تو عمان خیلی از برندهای معروف دنیا مثل لویی ویتون و حتی رولکس به دنبال اینن که محصولاتی با طراحی‌های محلی و الهام گرفته از فرهنگ عمان تولید کنن. طراحایی که با فرهنگ عمان آشنایی دارن و میتونن طراحی‌های اصیل عمانی رو وارد محصولات لوکس کنن، به شدت پرطرفدار و پردرآمدن. این طراحا نه تنها با شرکت‌های لوکس عمانی کار میکنن، بلکه با برندهای بزرگ خارجی هم قراردادهای چند هزار دلاری دارن تا فرهنگ و هنر عمان رو وارد بازار جهانی کنن. عمان به خاطر تاریخچه و طبیعتش یکی از منابع سنگ‌های قیمتی و جواهرات نادره. کارشناسای فروش جواهرات که میتونن مشتریای خارجی و توریستا رو جذب کنن و با این سنگ‌های خاص آشناشون کنن، درآمد خیلی خوبی دارن. مخصوصاً که بعضی از این سنگ‌ها تو عمان به صورت خاص پیدا میشن و این باعث میشه که مشتریای بین‌المللی زیادی جذب این کشور بشن. اولین چیزی که باید در مورد اقامت توی عمان بدونید اینه که برای گرفتن اقامت توی این کشور چندین روش و مسیر وجود داره، اما هر کدوم پیچ و خم‌های خودش رو داره. عمان به طور کلی کشوریه که سختگیری خاصی تو دادن اقامت داره و معمولاً برای آدمایی که تخصص یا سرمایه خاصی دارن راحت تره.